چی؟ گفت نه. تو بگو نه آخه غذا تو نخورده. آها خب باش بگو از اول. خانم محترم میشه من بیان تو مهد؟ نه آخه غذا تو نخوردی. خوردم. من ندیدم بخوری. دیدی؟ بیا خونم بخورم. دیدی چجوری خوردم؟ من ارو بیان تو مهد کلید داری در باز کنی من بیا تو. آره کلید دارم ولی تو غذا خوردی که بیای تو مهد؟ چی غذا خوردی؟ چه غذایی خوردی؟ تو مخل خوردم. تو مخل. باش اگه تو مخل خوردی من در باز میکنم تو بیا تو مهد. خب باز کردم بفرمایید. اومدم تو مهد. بیا. بچه ها هستن. بچه ها آره اتفاقا همه منتظرت بودن هاپو میگفتن. هستن. هاپو اتفاقا همه منتظرت بودن هاپو میگفتن هستن. گندم کجاست؟ هاپو هستن. هاپو هاپو نداریم تو مهد. نه هاپو تو مهد نداریم. هاپو من یه هاپوی دارم بزرگ غذا خورده نمیتونه بیاد. میتونه بیاد تو مهد. من هاپو دارم. میخوای هاپوتم با خودت بیاری تو مهد؟ آره هاپو غذا خورده. هاپوت اسمش چیه؟ مینا هاپو اسمش میناه. آخه اسم کدوم هاپو میناه؟ خودت اسم گذاشتی روش؟ آخه مینا هم مگه اسم هاپوه؟ آره یه اسم میگه بذار رو هاپوت. باشه بذار. تومن واسطه تو در